یه چند ساله مادر بزرگو دیدم، پسندازو علنگوهاشو با هم میذاره رو. پیرن مشکی بابا یعنی چیزی نمونده تا محرم. باید زود بنویسم مشقامو، خوب بخونم درسامو. تو این 2 ماه روی دوشم یادم کاره، معلمم میدونه بابا روزه گردونه. تو خونه ما امام حسین اولویت داره. کی گفته که عشق فقط واسه آدم بزرگاست؟ من خودم از قبل دبستان دلم امام حسینو میخواست. کی گفته که عشق فقط واسه آدم بزرگاست؟ من خودم از قبل دبستان دلم امام حسینو میخواست. دوست دارم ببین تشنه نورم، مثل سنم یه خورده کم زورم. الان زوده برام علم کشیدن، میرم روزه که استکان بشورم. انگار نمره یالی میگیرم، شبایی که هیئت میرم تا میبینم اشک شوق چشمای بابام. کافیه بغضم واشه، سینه زنی هم باشه. وقتی میام خونه مادرم میبوسه دستامو. کی گفته که عشق فقط واسه آدم بزرگاست؟ من خودم از قبل دبستان دلم امام حسینو میخواست. کی گفته که عشق فقط واسه آدم بزرگاست؟ من خودم از قبل دبستان دلم امام حسینو میخواست.